بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم و رحمت الله. به درس دیگری پاورپاینت خوش آمدید. در درس کار میکنیم بخش مرج شیپس و گزینه هایی که قرار است که کار کنیم یونین، کامباین، فرگمنت، اینترسکت و سابترکت است. به اینکه در سلاید مجزا که بهره که جور کردیم کلیک ماوس کنم. در اول یونین کار میکنیم. یونین چطور استفاده خواهد کردیم. در اینجا اوول سلکت کردیم و با شیفت رسم میکشیم تا دایره اجرا شود و با کنترل حرکت میدیم تا دوبلیکیت اجرا شود. هر دو شیپ سلکت میکنم و میتونم در مرج شیپس بیم و از یونین استفاده کنم. یونین با هم یکجا کردن مانا میتونه و یکجا میسازم و به خاطر از که جذاب‌تر بسازم میشه که تعداد آبسته بیشتر کنم اینجا و به خاطر از که دیگه جذاب‌تر شد یک دو دایره در قسمت بالا هم رسم میکشم و فرض کنید که میخواستم ابر رسم بکشم پس میشه که از این دایره ها با کمک یونین یک ابر تشکیل بدم به شکل و میشه که شما به خاطر موقعیت یا لوکیشن هم از یونین استفاده کنید. میشه یک چوزری رسم بکشم و سپس میرم وقتشن یک دایره باید رسم بکشم ری انزرت با کمک شیفت دایره رسم میشه و باز مثلث انتخاب و رسم میکشم اینجا مثلث برعکس میکنم و گرچه گزینه هم از خود داره میشه که با کمک گزینه هم این کار کنم. نسبتا این را کوچک میزنم و مطابق شیپ برابر و هر دو شیپ سلکت و با کمک یونین با هم یکی میکنم. اما شما میبینید که اینجا یک زاویه جور شده پس رایت کلیک ماوس کرده و ادیت پوینت نقاط شما دیده میتونید. این نقطه رو باید حذف کنید رایت کلیک ماوس و دیلیت پوینتس و رایت کلیک ماوس و دیلیت پوینتس و حال ممکن هست که شما یک دایره دیگه قسمت داخل رسم بکشین و رنگش سفید بسازین تا لوکیشن ادیتور جور شود. میریم سوی بخش کامباین. در کامباین اشتراک سازی مانمیته یا یکی کردن هم مانمیته. ببینید کامباین یک شیپ دیگه رسم کشیدیم و شیپ در پرلیش کپی میگیرم و اگر هر دو شیپ ما در اینجا خط سیاه بتام و داخلش نوفل بگیرم میبینید که محل مشترک به خود داره و اگر شما در کامباین میخواین استفاده کنید کامباین چی میگه محل مشترک خالی میسازه. پس اگر خواستین یک لوگو دیزاین کنید که محل مشترک خالی باشه از استفاده کنید. مثالش طور این یکی است. یک درجه رسم میکشم یک کپی هم میگیرم و کم خوردش میکنم و برابر و سنتر قرار میدم و در اینجا از بخش ورد آرت یک تکست نشون میگیرم با کمک این و برشن سایز میتم به اندازه‌ای که مطلوب باشه. لوگوی لینکد این میخوایم بسازیم در اصلش و فرمت تکست خود سلکت کردیم قرار میتیم در این قسمت همه شیپ های خود با کلیک درگ ماوس سلکت میکنم و سپس میرم سوی شیپ فرمت و میتونم در اینجا کامباین سلکت کنم. به این شکلی لوگوی لینکد این ما شما تشکیل دادیم. بخش فرگمنت خیلی جالب و جذاب هست برای من و ببینیم که چجور میکنم. در اینجا اول لوگوی ماستر کارت جور میکنم. چون ماستر کارت لوگو جور میشه یک دایره دیگه رسم میکشم کپی در پرلیش میگیرم به این شکلی هر دوش انتخاب و استفاده میکنم از فرگمنت. فرگمنت یعنی شکستاندن مانمیته یعنی هر یک آبجکت اینجا میشکنه و با آبجکت های کوچکتر تبدیل میشه. به اینکه هدف خود باتون بگیم اینجا رنگ سرخ میگیرم و در اینجا نارنجی تیره تر و اینجا هم یک نارنجی سلکت میکنم. تقریبا لوگوی ماستر کارت شما تشکیل اینجا دادن میتونم بلکه تشکیلش دادیم ما شما. به اینکه در پهلی لوگوی ماستر کارت میره گروپ هم بذارم لوگوی ویندوز در هم تشکیل بده. آیا ممکن است؟ پس بیاین ببینیم. چارزلی کنارش منحنی باید باشه با شیفت رسم بکشین کنارش کوچکتر و باز هم یک چارزلی خیلی باریک رسم کشیدم میتونین و میشه کپی هم ازی بگیرم و چرخش هم بتم با شیفت البته که خط مستقیم شود. همین رو سلکت میکنم و سنتر و سنتر میذارم با کمک الاین سنتر و میدل و بخاطر که این خطوط از داخل از بین ببرم پس بهترین کار اینجا فرگمنت است و ها پاک کردن داره ولی پاکش کردن میتونین دیلیت استفاده میکنم. به این شکلی شما تقریبا لوگوی ویندوز 11 و در تشکیل دادین و نال سلکت و میشه که یونین هم بسازم یک آبجکت تشکیل بدم از این و قسمی که دوست دارین هر قسم که مناسب به ذهن شماست این رنگ هم داده میتونیم و با طور مثال دیگه ما گریدینت و رنگ باش میتونیم به شکلی و بخاطر از اینکه جذاب‌تر شو فرم شیپس میرم و رنگ تیره ترش پس میکنم و این رنگ خیلی روشن میزنم که لوگویی که میخوایم تشکیل بده به شکل. ببینید لوگوی ویندوز در و 11 شما تشکیل داده میتونیم به شکل. خب خودش هم پس میکنیم که مقبولتر و جذابتر شد پس نو آوتلاین سلکت کردیم. میریم سوی بخش اینترسکت. در اینترسکت اصلا تقاطع مانمیده قطع کردن
یا محل مشترک ما نمیتم. مثل که میخواستم یک برگ رسم بکشم اما در فکرم نمیاد که چگونه برگ رو رسم شه. پس نو فیل دیجی سلکت کنم، آوتلاین سیاه بتم و کپی دیجی بگیرم. محل مشترک شما میبینین علامت بر شکلی هست، هر دوش سلکت کنین و بیاین انترسکت کار بگیرین. انترسکت این محل مشترک و محل مشترک شما به دست آورین و میشه که با لوگوهای مطلوب از استفاده کنین. من میتونم دیگه کپی بگیرم به شکلی، هر دوش گروپ کنم، کنترل دی دوپلیکیت کنم و چرخش بتم و یعنی چندین لوگو را شما از این قسمت دیزاین و ترتیب دادن میتونین به شکلی و با خود جذابیت تمام میشه رنگش سرخ بسازم و آوتلاینش پاس کنم و میشه که سنتر لاین هم بگیرم. اختیار شماست. میریم سوی موضوع بعدی ما سابترکت است و سابترکت یعنی حذف کردن، منفی کردن همانه میده. مثل که در اینجا من داره رسم میکشم و من میخوام هلال احمر رسم بکشم. خیلی ساده، رنگ سرخ میتم و بالش رنگ سیاه مثالش. اگر رنگ سرخ میخوام پاک کنم اول سرخ سلکت سپس رنگ سیاه و میتونم سابترکت کار بگیرم و در چندین لوگوهای دیگری هم شما از این استفاده کردن میتونین. مثال که لوگوی IBM اگه دیده باشین، کسایی که دیده باشین IBM، پس من میرم روی تکست و آرت تکست خودم میگیرم و دیگه نشته میکنم روی insert و word art و دیگه نشته میکنم IBM و کوشش میکنم که کپیتال بگیرم و بولد هم باشه. پس امپکت به نظر من مقبول تر است. سعیش خیلی کلان میکنم و چندین چارزلی اینجا باید رسم بکشم. پس اینجا چارزلی را انتخاب و ترسیم میکنم به شکلی و کنترل دی استفاده میکنم که دوپلیکیت بیایم. من کنترل جی رو فشار دادم، کنترل دی و کنترل دی رو خود ادامه میتم چون دوپلیکیت دیگه پای هم میه به شکلی و این شیپ ها را اول سلکت میکنم و یک آبجکت جور میکنم با کمک گزینه یونین که قسمی که میفهمین. سپس متن خود سلکت میکنم و سپس شیپ سلکت میکنم و میشه که سابترکت کار بگیریم و لوگوی IBM شما از طریق سابترکت دیزاین کردین. خب این بود چند گزینه بخش مرج شیپس و دیگه هم لوگو شما دیزاین کرده میتونین. امیدوار هستم فهمیده باشین. شاید موفق باشین.